تیتر اول امشب: احضار سفرای ایران در بریتانیا و رومانی در پی حمله به کشتی اسرائیلی. آمریکا هم گفته اطمینان دارد که ایران پشت ماجراست و پاسخی مناسب دریافت می‌کند. حسن روحانی گفته اسنادی که حالا دروغ و راست اسرائیلی‌ها آمدند و بردند و منتشر کردند یکی از عوامل خروج آمریکا از توافق برجام بود. نتایج تحقیقی که به کمک هوش مصنوعی صورت گرفته نشان می‌دهد ایران فقط 18 تا 24 ماه تا تکمیل یک مرکز زیرزمینی برای تولید سانتریفیوژهای جدید فاصله دارد. و درخواست پناهندگی دونده بلاروسی از لهستان در پی انتقادش از مربیان این کشور در المپیک توکیو. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. اسرائیل، بریتانیا، آمریکا و حالا رومانی همگی جمهوری اسلامی ایران رو مسئول حمله عمدی و هدفمند به نفتکش اسرائیلی مرسر استریت در دریای عمان میدونن. بریتانیا و رومانی هم سفرای جمهوری اسلامی رو احضار کردند. وزارت خارجه جمهوری اسلامی ایران هم در اقدامی متقابل کاردار بریتانیا و همینطور سفیر رومانی رو در تهران احضار کرده. در طول برنامه با تیمی از زبده‌ترین کارشناسان و خبرنگارانمون از دفتر نخست وزیری اسرائیل، وزارت خارجه بریتانیا و همینطور واشنگتن دی سی این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ اشکان صفایی، مقابل دفتر نخست وزیری اسرائیل در اورشلیم. این ماجرا داره همینطور بالا میگیره، از تازه‌ترین ها بگو. بله، خب آخرین واکنشی که ما امروز در اسرائیل داشتیم صحبت‌های بنی گنتز وزیر دفاع اسرائیل بود که در نشست فراکسیون حزب خودش در کنست گفت که اسرائیل یک کشور مستقل هست و خودش میدونه که چطور از منافع دفاعی خودش در کل منطقه خاورمیانه گفته و در اقصا نقاط خاورمیانه حراست بکنه. البته گفت که اسرائیل در واقع خوشحال میشه، همیشه استقبال میکنه که در واقع اطلاعات خودش رو با آمریکا و بریتانیا هم به اشتراک بذاره و با اونها تشریک مساعی بکنه. از طرف دیگه خب مقامات اسرائیلی دیشب و امروز اظهار خرسندی کردن از اینکه آمریکا و بریتانیا و البته بعد شب رومانی به صورت مستقیم به نام ایران در این زمینه اشاره کردن. در حال حاضر دو موضوع در اسرائیل مطرح هست. یکیش این هست که آیا اصلا اسرائیل باید واکنش نظامی به این موضوع نشون بده یا اینکه سعی بکنه فقط از این موضوع استفاده بکنه برای اینکه قدرت‌های جهانی رو راضی بکنه که ایران رو تحت فشار بیشتری قرار بدن در مسائل مختلف از جمله در مذاکرات برجام. و آیا اگر قرار هست که در واقع یک واکنش نظامی نشون بده، این واکنش چطور باشه؟ آیا حمله باشه مثلا به یکی از بنادر ایران یا در سوریه یا در جای دیگه، و یا اینکه حمله سایبری و یا حمله از این دست باشه؟ بریم به مرکز لندن. همکارم بهار خدابنده از روبروی وزارت خارجه بریتانیا هم با ماست. بهار، این موضوع داره تبدیل به یک بحران دیپلماتیک هم میشه بین ایران و بریتانیا. درسته، ما آخرین واکنشی که اینجا فردا داریم همین ساعتی پیش از نخست وزیر بریتانیا بوریس جانسون بوده که اینطور گفته که ایران باید با تبعات این حمله، و من گفته خودش رو تکرار میکنم، حمله ظالمانه روبرو بشه. و این در حالیه که تنها همین چند ساعت پیش بود که سفیر ایران در بریتانیا محسن بهاروند فراخوانده شد به ساختمان وزارت خارجه بریتانیا، همین ساختمانی که پشت سر من میبینین. اون از طرف معاون وزیر خارجه بریتانیا در امور خاورمیانه آقای جیمز کلورلی دعوت شده و جیمز کلورلی در پیغام خودش به او اینطور گفته که ایران باید هرچه سریعتر از اقداماتی که باعث میشه در امنیت بین المللی وقفه ایجاد بشه و اختلال ایجاد بشه دست برداره و این اقدامات رو پایان ببخشه و همینطور کشتی ها باید بتونن آزادانه و بدون واهمه در آبها رفت آمد بکنن. همینطور خبر داریم که بریتانیا قرار هست که تیمی تحقیقاتی به خلیج فارس بفرسته برای اینکه این حمله رو از نزدیک بررسی بکنن و البته تصمیم بگیرن و تعیین بکنن که پاسخ مناسب چه خواهد بود. از طرف اپوزیسیون اینجا هم حتی واکنش داشتیم. نماینده پارلمان، نماینده حزب کارگر اینطور گفته که ایران دیگه یک خطر کم نیست و واکنش هایی که دولت بوریس جانسون در چند سال اخیر به ایران نشون داده به اندازه کافی قوی نبوده و این عملکرد باید تغییر بکنه. و همه اینها در شرایطیه که در 12 ساعت
گذشته بیانیه‌ای اعلام شده از طرف وزارت خارجه که مستقیما همونطور که خودت هم گفتی ایران رو مسئول این حمله میدونه و گفته که اینطوری که اعلام کردن آقای دومینیک راب اعلام کرده، اینطور گفتن که ایران پاسخ این حمله رو دریافت خواهد کرد. سمیرا قرایی همکار دیگر ما هم از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. سمیرا، آمریکا دیگه خیلی عیان گفته که بر اساس اطلاعاتی که در دست داره تقریبا شکی نداره که ایران پشت این ماجراست و گفته پاسخی متناسب خواهد داد. هیچ نشانه‌ای وجود داره که اقدام بعدی اونها چه خواهد بود؟ فردا دقیقاً همونطور که اشاره می‌کنی بسیار عیان آمریکا اتهام رو وارد کرده به ایران و این موضوع کم سابقه شاید بی سابقه است. از زمانی که امور خارجه بایدن روی کار آمده در تنش‌های منطقه پیشین نظیر حملات راکتی به منطقه سبز بغداد، امور خارجه بایدن انگشت اتهام رو مستقیما به سوی ایران نمی‌گرفت و میگفت منتظر اطلاعات و جزئیات بیشتر میمونه. اما این بار آقای بلینکن در بیانیه‌ای که منتشر کرد ساعاتی بعد از اینکه آقای راب بیانیه داد، گفت که بر اساس اطلاعات موجود آمریکا مطمئنه که ایران در این حمله دست داشته. اون چه که در رابطه با امور خارجه آقای بایدن اهمیت داره و از روز اول ما شنیدیم این هست که این امور خارجه در همراهی متحدان خودش میخواد فعالیت بکنه و آمریکا مشخصا در رابطه با پرونده هسته‌ای ایران همین جمله رو گفته که به تنهایی و به شکل یکجانبه دست به هیچ اقدامی در حوزه سیاست خارجه نمیزنه و حال در بیانیه آقای بلینکن در جمله ابتدایی می‌بینیم که میگه در همراهی با متحدان این حمله رو قویاً محکوم میکنه. گذشته از واکنش‌های امور خارجه که داشتیم، گروه بین‌المللی بحران هم ساعتی پیش اعلام کرد که بلندی‌های جولان و تنگه هرمز رو در منطقه در وضعیت پرخطر و بحرانی داره قرار میده و باز از دیگر تحولاتی که در آمریکا در این رابطه اتفاق افتاده مقالاتی است که در رسانه‌ها منتشر شده، از جمله مقاله در روزنامه وال استریت ژورنال به قلم هیئت تحریری این روزنامه با این عنوان که این یک پیام دیگر از سوی ایران به دولت بایدن بود و با این جمله شروع میشه که جمهوری اسلامی چند سیلی دیگر باید به بایدن بزنه تا متوجه بشه که رفتار منطقه‌ای و مخرب ایران در منطقه تغییری پیدا نخواهد کرد. سمیرا قرایی در واشنگتن دی سی. بهار خدابنده از روبروی وزارت خارجه بریتانیا در لندن و اشکان صفای خبرنگار دیگر ما در اورشلیم از روبروی دفتر نخست وزیر اسرائیل. ممنونم از همه شما. اینجا در استودیو هم آرش آرامش، کارشناس امنیت ملی و حقوقدان به ما پیوسته. آقای آرامش، این موضوع دیگه خیلی داره جدی میشه که از مهمترین شرکای اروپایی ایالات متحده بریتانیا که از شهرونداش رو در این حادثه از دست داده، اسرائیل درگیر هست. الان شرایط دشواری است برای دولت آقای بایدن، اینطور نیست؟ شاید به قطعیت گفت مهمترین متحد ایالات متحده در اروپا. یعنی حتی سالهایی هم که اتحادیه اروپا کشورهای دیگه مثل فرانسه و آلمان خیلی همگام ایالات متحده نبودن، بریتانیا همیشه اونجا بوده برای ایالات متحده. یک رابطه ویژه است به اون چیزی که خودشون میگن رابطه ویژه بین ایالات متحده و بریتانیا. ببینید الان اتفاقی که افتاده در مورد این کشتی و سه کشور، یعنی ایالات متحده، اسرائیل و بریتانیا به اضافه برخی کشورهای اتحادیه اروپا، دارن میگوین که این قطعاً کار ایران بوده. معمولاً یک همچین صحبتی رو با یک همگام بودن و با یک متفق اللسان بودن در این چنین اسرع وقت نمیشنوید از رهبران این سه کشور یا از رهبران کشورهای دیگه. الان یک شهروند بریتانیایی و یک شهروند رومانیایی تبار کشته شدن، یعنی یکی عضو اتحادیه اروپا است، یکی دیگه هم بریتانیاییه. سوال اینجا برمیگرده، یکم انگیزه چه بوده؟ انگیزه هر چه بوده کار غلطی بوده. دوم پاسخ نیاز هست. سوالی که الان به نظر من هست این استش که رهبران این سه کشور دارن با خود صحبت میکنن و مشورت میکنن در میان خیش که آیا این پاسخ باید از اسرائیل بیاد، آیا این پاسخ باید از بریتانیا بیاد، یا این پاسخ باید از یک ائتلافی بیاد. در هر صورت خیلی بعید میدونم یک همچین عملی در آبهای آزاد و در نزدیک کشور عمان بدون پاسخ بمونه. حتی اگر در آبهای آزاد باشد یا نباشد در اصل فرق نمیکنه. یک همچین عملی بسیار یاغیانه هست و خب بالاخره در ماهیت جمهوری اسلامی هم هست، دفعه اولشون نیست. سوال اینجاست، همونطوری که هیئت تحریریه وال استریت ژورنال میپرسه از آقای بایدن تا کی؟ جوابی هم داره. البته آقای بایدن خیلی از این مواضع گروه‌های نیابتی رو در سوریه و عراق به خصوص در مرزون‌ها زدن در این چند ماه اخیر
ولی مسئله اینجاست که خب اون شاید کافی نبوده و یک حمله مستقیم پهپادی اون چنین که خود فرمانده مرکزی ایالات متحده در خلیج فارس میگوید یک حمله پهپادی بوده و ایران پشت این بوده، خب آیا این نیاز به مقابله به مثل دارد یا ندارد و چه کسی باید این مقابله به مصر رو بکنه؟ و این خیلی پیچیده‌تر هست وقتی دیپلمات‌های شما هم در وین دارن تلاش میکنن که برجام رو احیا بکنن و تنش به این حد رسیده، میتونه رو اون هم تاثیر بذاره؟ بدون شک مسئله برجام برای ایالات متحده و برای دولت آقای بایدن و وزیر خارجه آقای بلینکن بسیار مهم است. اما اتحادهای ایالات متحده با بریتانیا یا با اسرائیل بسیار ریشه‌های عمیق‌تری دارند. اگر ایالات متحده دنبال برجام هست، یکی از توضیحاتش و توجیهاتش ایجاد امنیت دراز مدت هست برای متحدینی چون اسرائیل، برای متحدینی چون عربستان سعودی و کویت و امارات و قطر و عمان و غیر ذالک. و همینطور برنامه موشکی ایران خطر تهدیدش بیشتر اروپا و پایتخت‌های اروپایی بعد از خاورمیانه رو تهدید میکنه. به خاطر همین شما الان نمیتونید دنبال یک مسئله به عنوان برجام باشید در روزی که خود مقامات عالی رتبه رأس نظام میاد میگوید که اصلا صحبت کردن با آمریکا درست نیست، میاد ویدیوهای میگذارد از مجادلاتش با هاشمی رفسنجانی که بله آمریکا همیشه دروغگو بوده و قابل اعتماد نیست. و از اون طرف خب انقدر غرب ستیزی و عدم اعتماد به غرب هست، حملات نظامی و شبه نظامی هم هست در لبنان و عراق و سوریه و یمن و افغانستان و الان هم در آبهای بین‌المللی و در آبهای میهنی برخی کشورهای دیگر. بعد سوال رو پرسید تا کی می شود با این سیاست چماق و هویج جلو رفت و آیا باید چماق رو بیشتر کرد یا هویج؟ و از اون طرف چه کسی باید به قول معروف این چماق رو فرود بیاره؟ اسرائیل هست، ایالات متحده است، بریتانیا هست یا ائتلافی بزرگتر؟ نکته خیلی کوتاه، جمهوری اسلامی که در نظر نمیگیره. اگر آقای ترامپ یا آقای نتانیاهو کاری میکردن و چه بین‌المللی نداشتن. آقای بایدن در پایتخت‌های اروپایی و در پایتخت‌های متحدینش بسیار محبوب تره. آقای بنت اون مسائل آقای نتانیاهو رو نداره. اگر یک کاری اینها بکنن از لحاظ بین‌المللی اون موقع شماتتش هم کمتره، کسی نخواد گفت آقای ترامپ بود. میگن دولت بایدن هست، اینا موجه‌ترن. دولت آقای بنت هست و اون تندرویی‌های دولت آقای نتانیاهو رو ندارد. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی، ممنونم از شما. حسن روحانی رئیس جمهوری ایران امروز در آخرین سخنرانیش به عنوان رئیس جمهور گفته که اسرار هسته‌ای رو راست و دروغ اسرائیلی‌ها از کشور خارج کردند، پیش ترامپ بردن و ترامپ هم از برجام خارج شد. اشاره روحانی به سرقت بیش از نیم تن اسناد هسته‌ای شامل 55,000 سند روی 183 CD توسط اسرائیل که مقامات ایران خبر این عملیات رو در ابتدا بچگانه مسخره و ادعایی نخنما خونده بودند. اسنادی که حالا دروغ و راست اسرائیلی آمدن و بردند و منتشر کردند و بردند پیش ترامپ و گفتند با این اسناد ما اگه منتشر کنیم دیگه چیزی باقی نمیمونه از برجام، بمونی یا نمونی باید خارج شی. حالا اون اسنادم که راست و دروغش، تبلیغات و انتشارش و اون هم گذشت. در خبر دیگه مرتبط با برنامه هسته ایران، مرکز امنیت و همکاری بین‌المللی با استفاده از فناوری هوش مصنوعی و رایانه‌های خودآموز گزارش داده که ایران با تکمیل سالن زیرزمینی سانتریفیوژ در تأسیسات هسته‌ای نتنز فقط 18 تا 24 ماه فاصله داره. ماهواره‌ها خودشون نمیتونن مستقیما تأسیسات زیرزمینی رو رصد کنن، اما تجزیه و تحلیل محیط اطراف این تأسیسات با استفاده از هوش مصنوعی و رایانه‌های خودآموز میتونه فعالیت‌های زیرزمینی رو تا حدود زیادی نشون بده. هوش مصنوعی و خودآموزی رایانه‌ها به کارشناسا و تحلیلگران این امکان رو میده که درباره ساخت و سازها و فعالیت‌های زیرزمینی به درک بهتری برسن. حالا کارشناسان مرکز امنیت و همکاری بین‌المللی با استفاده از همین فناوری‌ها کشف کردند که ایران با وجود چند بار شکست و عقبگرد به خاطر خرابکاری‌ها، فعالیت‌های ساخت و ساز در سالن جدید سانتریفیوژها رو در جنوب تأسیسات فعلی نتنز شروع کرده. این فعالیت‌ها در فاصله 8 تا 23 شهریور پارسال شروع شده و در 3 ماهه بعدش تعداد زیادی کامیون برای انجام عملیات حفاری به این محل اومدن و ترددشون تقریباً 10 برابر شده بود. الگوریتم‌های شناسایی اشیا با بهره‌گیری از هوش مصنوعی نشون دادن که در بازه زمانی 3 ساله میشه به شواهدی از حضور کامیون‌ها در 84 تصویر ماهواره‌ای رسید. کامیون‌ها در پارکینگ بیرون سایت نتنز و تأسیسات کارگاهی در 1 کیلومتری
جنوب این تأسیسات تردد داشتند، در جایی که الان احتمالاً سالن جدید سانتریفیوژها شده. بر اساس این گزارش فعالیت‌ها برای ساخت سالن جدید سانتریفیوژها در بهار امسال کاهش پیدا کرده و همین نکته کارشناسان مرکز همکاری‌های بین‌المللی رو به این نتیجه رسونده که کار ساخت و ساز بعضی از قسمت‌های این سالن احتمالاً تموم شده. کارشناسان معتقدند که ایران بعد از تکمیل ساخت و سازها وارد مرحله نصب و راه‌اندازی سانتریفیوژها میشه که ممکنه 1 سال و نیم تا 2 سالی به طول بکشه. یافته‌های هوش مصنوعی بر اساس تحلیل تصاویر ماهواره‌ای نشون میده که این مرکز زیرزمینی جدید در دل کوه‌ها ساخته شده تا کمتر آسیب‌پذیر باشه و هم از دید ماهواره‌های تصویربرداری پنهان بمونه. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از واشنگتن دی سی با ماست. آقای ندیمی، آیا این داده‌هایی که با هوش مصنوعی پردازش کردن نکته جدیدی به ما نشون میده یا قابل پیش بینی بود که بالاخره بعد از این تخریب‌ها ایران دوباره بخواد سانتریفیوژهای جدیدی تأسیس بکنه؟ خب طبیعتا ایران گفته بود که بعد از انفجاری که در سالن ساخت سانتریفیوژش به وجود اومد سعی خواهد کرد که این جایگزینش در دل کوه باشه تا امکان دسترسی بهش وجود نداشته باشه. البته این بازی جای سوال داره که اگر شخصی تونسته به سالن که بسیار محافظت میشده وارد بشه به هر جای دیگه میتونه وارد بشه، کاری نداریم که زیر کوه هستش یا نه. بیشتر زیر کوه بودن در مقابل حملات هوایی و موشکی میتونه نگهداری بکنه، در مقابل نفوذ انسانی نمیتونه محافظت بکنه از این تأسیسات. این مشخصاتی که فرمودید با استفاده از فناوری شرکت اوربیتال اینسایت به وجود اومده که استفاده میکنه از هوش مصنوعی برای پردازش داده هایی که داره به صورت روزافزون زیاد میشه. ببینید مانیتور کردن یک کشوری مثل ایران که بیشتر از 600,000 مایل مربع مساحتشه کار خیلی سختی هستش و به خصوص کشوری که گوشه کنارش تأسیسات اتمی هست، نظامی هست، تونل های نگهداری از موشک هست و خب طبیعتا زمان زیادی میبره بررسی تصاویر ماهواره‌ای که از این مساحت زیاد گرفته میشه، هفته‌ها، ماه‌ها و شاید هم سال‌ها. ولی استفاده از تکنولوژی هوش مصنوعی که در این سال اخیر خیلی زیاد شده این فرصت رو میده که این کار خیلی سریعتر انجام بگیره طی روزها و حتی ساعت‌ها و با توجه به اینکه فناوری ماهواره‌ها هم داره پیشرفت میکنه، ماهواره‌های خوشه‌های ماهواره‌ای عکسبرداری داره به فضا فرستاده میشه مثل اسکایسات. این فرصت میده که خیلی سریع بتونن پیدا بکنن که چی رو میخوان پیدا بکنن، اینو کجا میخوان پیدا بکنن و چه زمانی، یعنی در یک بازه مشخص بتونن تشخیص بدن که یک فعالیت خاص در یک نقطه مشخصی که میتونه هر جایی از یک کشور باشه با چه کیفیتی داره انجام میگیره و این چه تأثیری میتونه داشته باشه از نظر اون نقطه که قرار مورد بررسی قرار بگیره. ممنونم از شما. فرزین ندیمی تحلیلگر مسائل دفاعی امنیتی از واشنگتن با ما. دفتر رهبر جمهوری اسلامی کلیپی از حرفهای او در جلسه با حضور اکبر هاشمی رفسنجانی رئیس وقت مجمع تشخیص مصلحت نظام منتشر کرده که خامنه‌ای در اون خطاب به رفسنجانی میگه مضرات مذاکره با آمریکا بر سر توافق هسته‌ای در گزارش شورای عالی امنیت که روحانی اون رو تهیه کرده نیامده. انتشار این کلیپ در آستانه آغاز به کار رئیسی و دولت 13 با واکنش‌های زیادی روبرو شده. چیزی تحریک از دو تا قانونه که منافع و ضررها رو ضررها توش نبود، منافع بود. فقط اونی که آقای روحانی یه حضوری 10-15 تا مورد منافع رو ذکر کردن، شما خودتون هم یه چند تا اضافه کرده بودید به خط شریف خودتون. بله میدونم. رئیس جمهوری ایران حسن روحانی هم در آخرین روز دولتش در واکنش غیر مستقیم به حرفای هفته پیش خامنه‌ای گفته نمیشه در مذاکره مبنا رو بر اعتماد قرار داد، ولی برای تفاهم و توافق باید مذاکره کرد. ما باید ببینیم اصل اون پیمان در اون زمان انجام میدادیم بهتر بود یا انجام نمیدادیم. حالا خاصیت و ثمرش ممکنه 2 سال باشه، 5 سال باشه یا 50 سال. خیلی روشن مسئله، خیلی پیچیده نیست. تغییر رحمانی فعال و تحلیلگر سیاسی از پاریس با ماست. آقای رحمانی، این حرفای آقای خامنه‌ای رو که دفتر او منتشر کرده خیلی‌ها دارن ترجمه به این میکنن که عملاً راضی نیست از مذاکرات و احیای برجام. فکر میکنید آیا یک نشانه هایی داریم میبینیم که شاید رهبر موافق نباشه با احیای برجام؟
ببین این بیشتر از اینه. آقای خامنه‌ای یک میخواد بگه که خط من درست بوده، آقای خامنه‌ای میخواد بگوید که این سیاست من ادامه میدم، با آقای رئیسی میخواد بگه همین سیاست ادامه داره، از یک طرف دیگه میخواد به نیروهای خودش یک انسجامی بده و مهم اینه که یه دیدگاه دیگه در حکومت که موافق گفتگو و معامله با غرب برای حفظ نظام بوده رو گذاشته کنار. و فکر میکنید که چقدر تأثیر خواهد گذاشت بر خود روند مذاکرات؟ به نظر من ما وارد یه دوره سختی دوباره مذاکرات خواهیم شد. منتها ولی آقای خامنه‌ای تا آخرش میره یا نه، این نرمش‌هایی هم داره. ظاهراً تا الان آقای خامنه‌ای تا آخر خط مثل صدام و قذافی نرفته، بستگی به طرف مقابل هم داره. آقای خامنه‌ای با کارت‌های منطقه‌ایش میخواد بازی کنه و غرب میخواد این کارت‌ها رو بگیره بدون که چیزی بده. و این یک مسئله رو پیچیده کرده، بستگی به شرایط داره، نقش اسرائیل و از یک طرف هم آقای خامنه‌ای محدودیت غربی رو در منطقه میدانه، از طرف توهم آقای خامنه‌ای رو توانشه. آقای خامنه‌ای تو منطقه چک‌هایی داره که نمیتواند نقد کنه، این به ضرر مردم ایران. خب ولی آقای خامنه‌ای الان مسئلهش مردم ایران نیست، گفتمان قدرت منطقه‌ای شدن و از این طریق قدرت به دست آوردن. فعلا میخواد جبهه خودش آرایش کنه و حکومت و دولت یک صدا در برابر مواضعی که میخواد بگیره با غرب هماهنگ کنه، چیزی که در دوره روحانی دچار اشکال بود. سپاسگزارم از شما. تقی رحمانی، فعال و تحلیلگر سیاسی از پاریس با ما. 8:21 شب در تهران هست. بیننده تیتر اول هستید. نگاهی دوباره به سرخط خبرهای مهم. 4 روز بعد از حمله به کشتی مرسر استریت تحت مدیریت یک شرکت اسرائیلی که در اون یک بریتانیایی و یک رومانیایی هم کشته شدند، سفرای ایران در رومانی و بریتانیا احضار شدند. آمریکا هم ایران رو مسئول خونده و گفته به کمک شرکاش پاسخی متناسب به این حمله میده. حسن روحانی رئیس جمهوری ایران تلویحاً خروج اسناد هسته‌ای رو از ایران تایید کرده. پیشتر عباس عراقچی معاون وزیر خارجه ایران در واکنش به ربوده شدن اسناد هسته‌ای ایران با رد این ادعا گفته بود عده‌ای نتانیاهو رو سر کار گذاشتن. کمیته بین‌المللی المپیک میگه کریستیانا سیمانوتسکایا، ورزشکار منتقد بلاروسی که قرار بود به صورت اجباری به کشورش برگردونده بشه، در امنیت کامله. او به خاطر انتقاد از مسئولان بلاروسی نگران امنیتش بود و از لهستان درخواست پناهندگی کرده بود. و تا لحظاتی دیگه هکرهای جمهوری اسلامی و توانایی‌هاشون رو زیر ذره میبریم. در زیر ذره‌بین امشب، مارسی، زن اسپانیایی با پوست برنزه، سنگ لاک پشت، بچه گربه دلربا، APT 50، اینها همه عنوان‌های مختلف هکرهای جمهوری اسلامی هستند که اهداف نفوذشون از مخالفان جمهوری اسلامی تا استادان دانشگاه‌های بریتانیا و کارمندان نظامی آمریکا رو در بر میگیره. امشب هکرها و فعالیت‌های سایبری جمهوری اسلامی رو زیر ذره‌بین میبریم. این ایمیل که الان میبینید ایمیل یک دختر اسپانیایی بدنساز با پوستی برنزه و موی سیاه به نام مارسلا است. نوشته: عزیزم، این یک تحقیق درباره رژیم غذایی برای دوران قرنطینه است. لطفاً گزینه ویرایش و بعد محتوا رو فعال کنید تا صفحه کامل رو ببینیم. اما این دختر اسپانیایی اصلا وجود خارجی نداره. در واقع یک حساب کاربری جعلیه که به گفته یک شرکت امنیتی شبکه به احتمال زیاد سپاه پاسداران راه انداخته بود تا هکرهای جمهوری اسلامی بتونن به حساب افرادی در آمریکا و اروپا نفوذ کنن. حوزه سایبری که 3 بخش داره، یکی زیر ساخته، یکی حوزه اطلاعاته و یکی حوزه شناختیه. در همه این حوزه ها الحمدلله جوانان انقلابی خودشون رو مهیا کردن و حرکت‌های خوبی رو انجام دادن و این حرکت‌ها آثار پربرکتی رو داشته و انشاءالله خواهد. تحقیقی که در مؤسسه سیاستگذاری‌های استراتژیک استرالیا منتشر شده نشون میده که در 5-6 سال گذشته حملات سایبری دولت‌ها به انتخابات‌ها و رفراندوم‌های کشورهای دیگه بسیار بیشتر شده. از 41 انتخابات و رفراندوم 38 تا از حملات بین 2015 تا 2020 بوده. این تحقیق همچنین میگه دست کم یک بار به انتخابات این 33 کشوری که روی نقشه می‌بینید حمله شده. البته به بعضی از
کشورها مثل بریتانیا و ایالات متحده بیشتر و جالبتر از همه بیشتر این کشورها کشورهای دموکراتیکن. نکته جالب دیگه توی این پروژه این 5 تا انتخاباته که دولت‌های متعددی تلاش کردن با استفاده از حملات سایبری در اونها تاثیرگذار باشند. می‌بینید که رفراندوم برای استقلال اسکاتلند در سال 2014 میلادی، رفراندوم جدایی بریتانیا از اتحادیه اروپا در سال 2016 میلادی و انتخابات پارسال آمریکا جزو این هاست. اما پشت این حملات کدوم دولت‌ها بودند؟ روسیه، چین، جمهوری اسلامی و کره شمالی کشورهایی هستند که دخالتشون در انتخابات کشورهای دیگه آشکارتره. حکومت‌های استبدادی در تلاش برای از بین بردن دموکراسی در کشورهای آزاد. از لحاظ همونطور که عرض کردم فضای مجازی آرایش جنگی گرفته. در مقابل این دشمنی که آرایش جنگی در مقابل ملت ایران گرفته، ملت ایران بایستی آرایش مناسب بگیره. داده‌های این گزارش دخالت جمهوری اسلامی دست کم در 2 انتخابات و 2 رفراندوم در 3 کشور رو تایید می‌کنند: ایالات متحده آمریکا، بریتانیا و اسرائیل. شاید مهمترین اونها گزارش مایکروسافت در مورد حمله سایبری هکرهای وابسته به جمهوری اسلامی تحت عنوان گروه فسفر بوده. هدف این هکرها افراد وابسته به کمپین انتخاباتی ترامپ بودند. 241 ایمیل شامل کارمندان کاخ سفید، افراد سرشناس ایرانی آمریکایی و خبرنگاران مورد حمله واقع شده. یا پیش از رفراندوم 2014 اسکاتلند چندین حساب کاربری فیسبوکی وابسته به جمهوری اسلامی به خاطر دروغ پراکنی بسته شدند. به عنوان مثال صفحه‌ای با عنوان اسکاتلند رو آزاد کنید با 20,000 دنبال کننده. در همین رابطه توییتر 284 حساب جعلی توییتری رو که منشأش ایران بوده بسته. حملات سایبری جمهوری اسلامی فقط مختص غربی ها نیست. بچه گربه وحشی نام گروه دیگه از هکرهای وابسته به جمهوری اسلامی بود. این یکی از الگوهای تلاش برای دسترسیشونه. این سند به نام وحشت رژیم از گسترش کانونهای شورشی رو اگر دانلود می‌کردید مثلا از توییتر، از طریق یک وبسایت زنجیره‌ای از بدافزارها در گوشی یا سیستم عامل شما نصب می‌شد. این برنامه میتونست با ورود به اپلیکیشن تلگرام اطلاعات مشخصی رو از سیستم شما بیرون بکشه. هدف اصلیش هم افراد طرفدار یا وابسته به مجاهدین خلق، تشکیلات مقاومت ملی آذربایجان و اقلیت‌ها بود. یه حوزه دیگه از جنگ هست که اخیراً هم بهش پرداخت شده، مبانی دانشیش هم هست، به نام جنگ شبکه اجتماعی، که در واقع جنگی است که با ابزار شبکه اجتماعی رو حوزه مردم شکل میگیره. توی همچین چارچوبی منافقین اومدن رفتن در آلبانی، ساختار نظامیشون عوض کردن، اومدن ساختار لشکرهای سایبری شکل دادن اونجا. این هم که الان می‌بینید یه نمونه دیگه از عملیات‌های این هکرهاست که برای سیستم عامل اندروید تهیه شده. اپلیکیشنی برای گرفتن گواهینامه مخصوص فارسی زبانان در کشور سوئد که حتی توان این رو داشت که کد امنیتی 2 مرحله‌ای شما رو به گوشی هکر بفرسته. همین حالا هفته پیش اسکای نیوز به اسنادی دست یافته که در اون توضیح داده شده چطور نیروهای سایبری جمهوری اسلامی میتونن با استفاده از حملات سایبری یک کشتی باری رو غرق یا مخزن سوخت پمپ بنزین رو منفجر کنن. در این گزارش 57 صفحه‌ای 6 صفحه به وزنه تعادل آب کشتی اختصاص داده شده و اینکه چطور با دستکاری پمپ‌ها و با فرستادن سیگنال از راه دور امکان واژگونی کشتی وجود داره. متاسفانه فضای مجازی کشور ما هم که اون رعایت‌های لازم با وجود این همه تأکیدی که من کردم صورت نمیگیره و در یک جهاتی وله واقعا که بایستی اون کسانی که مسئول هستن حواسشون باشه. همه کشورهای دنیا رو فضای مجازی خودشون دارن اعمال مدیریت میکنن. ما افتخار میکنیم به اینکه ما فضای مجازی رو ول کردیم. این افتخار نداره. اولین گزارش که توسط تیم اطلاعاتی 13 تهیه شده نقل قولی از علی خامنه‌ای هست که میگه جمهوری اسلامی ایران میبایست به قدرت سایبری منطقه تبدیل بشه. انگار او از طرفی به دنبال محدود کردن اینترنت در داخل و از طرف دیگه در پی گسترش عملات اینترنتی در خارجه. نریمان غریب پژوهشگر اینترنت از لندن با ماست. آقای غریب، در مورد توانایی هکرهای ایرانی آیا بزرگنمایی میشه، آیا کوچک نمایی میشه؟ واقعا چقدر ما تصویر درستی داریم از میزان توانایی اونها؟ ببینید خب بستگی به اون پروژه‌ای که دارن که میخوان انجام بدن. ممکنه که بخوان یک پژوهشگر رو توی کشوری مورد هدف قرار بدن، خب وقتی که میذارن متفاوته، بخوان یه بدافزار درست کنن وقتی که میذارن متفاوته. ولی تا الان اطلاعاتی که ازش اومده بیرون زیاد پیچیدگی خاصی نداره. پیچیدگیش بیشتر به خاطر اینه که یه ذره
این سازمان‌ها مخفی هستن و کسی ازشون اطلاعاتی نداره. در مورد همین اطلاعاتی که شما در مورد اسکای نیوز گفتی که منتشر کرده، مثلا این یه شرکتیه که زیر مجموعه ایلیانت گستر، همون ایمنت پاسارگاد که همون شخصی که مثلا توش کار می‌کرده قبلا سال 2019 توسط خزانه‌داری آمریکا آقای شیرینکار بودن اسمشون که مورد تحریم قرار گرفتن و همین یکی از شرکت‌های زیر مجموعه‌شون که بودش محک رایان افسار که توسط فیسبوک معرفی شدن همین دو سه هفته پیش. برای همین زیاد پیچیدگی خاصی اگه پیدا کنن یه شخصی و یک مجموعه یا یک کدی رو پیدا کنن میتونن تمام مجموعه رو شناسایی بکنن. اینا میدونم خب مکانیزم‌های مختلفی هکرها استفاده میکنن. در مورد هکرهایی که به خصوص از سمت حکومت جمهوری اسلامی فعالیت میکنن، آیا یک روند مشخصی وجود داره، تکنیکایی که استفاده میکنن؟ نه، چون بیشتر چند تا هکر هست، چند تا گروه هکر هستن که مثلا وزارت اطلاعات کار میکنن، زیر مجموعه وزارت اطلاعاتن، یکشون زیر مجموعه سپاه کار میکنن، یکشون زیر مجموعه سپاه قدس کار میکنن که اون کسایی که زیر مجموعه سپاه قدس کار میکنن بیشتر بدافزار درست میکنن و کشورهای مختلف رو تارگت میکنن، به هدف حمله قرار میدن. اون کسایی که واسه وزارت اطلاعات کار میکنن اهداف داخلی و خارجی دارن و کسایی که واسه سپاه کار میکنن بیشتر میرن اعضای دولت و کسال تو آقای روحانی که رفتن، حالا فکر نکنم با آقای رئیس این کار بکنن، ولی اعضای دولت رو مورد هدف قرار میگیرن و فعالین سیاسی خارج کشور. برای همین زیاد چیز خاصی ندارن که مثلا ما بگیم که الان ماه بعد قراره این کار بکنن یا این امکاناتی که دارن میخوان استفاده کنن. برای همین خیلی بستگی به جو سیاسی کشور داره و جو سیاسی منطقه و میبینن که چه اتفاقی قراره بیفته و هدفشون رو انتخاب میکنن. ممنونم از شما. نریمان غریب، پژوهشگر اینترنت از لندن با ما. رئیس جمهوری افغانستان اشرف غنی در جلسه اضطراری مجلس گفته با حملات طالبان کشور و مردم در معرض یورشی عظیم قرار گرفته. او گفته ما حالا در برابر آزمون بقا قرار داریم و برای پیروزی در این جنگ نیازمند اتحادیم. غنی همینطور با انتقاد از گفتگوهای صلح با طالبان به رهبری آمریکا گفته این تلاش‌ها منجر به مشروعیت بخشی به این گروه متجاوز و شریر شده. همکارم طارق عظیم از کابل با ماست. طارق، واکنش‌ها به این مذاکرات الان داره صورت میگیره که آمریکایی‌ها دیگه عملاً از افغانستان خارج شدن. قبل از اینکه در مورد نشست فوق‌العاده رئیس جمهور بپردازم، لحظات پیش یک انفجار در شهر هرات رخ داده. مواد انفجاری ظاهراً داخل یک موتر نو فلنکوش تعبیه شده و بر اساس آمارهای ابتدایی 3 کشته و شمول 2 زن آمار ابتدایی امیر میرسانه و انفجار هم در محله به نام آجی عباس رخ داده. رئیس جمهور غنی صبح امروز نشست فوق‌العاده با اعضای مجلس سنا و اعضای مجلس نمایندگان داشت. رئیس جمهور تقریباً روی 40 مورد در این نشست اشاره کرد که از مهمترین از اویی است که رئیس جمهور گفت که جنگ بالای مردم افغانستان تعمیل شده و مذاکرات را که آمریکایی‌ها با طالبان انجام دادن به اصطلاح برای طالبان مشروعیت سیاسی داد و بر از اونا پر و بالشان را فراختر ساخت. رئیس جمهور گفت که در 3 ماهی که گذشت 3 ماه غیر مترقبه برای مردم افغانستان بود. یک مورد که باعث نگرانی شهروندان افغانستان شده او واگذاری ولسوالیا برای طالبان از ولسوالیایی که جنگ اندک صورت گرفته. رئیس جمهور در این مورد هم اشاره داشت و گفت که هیچ پنهانکاری صورت نگرفته و بیشتری جنگا طالبان بیشتر از جنگ تبلیغاتی استفاده کردند. در کنار از این رئیس جمهور در مورد زنان هم اشاره داشت و گفت که زنان از حمایت عام و تام جمهوری اسلامی افغانستان برخوردار هستند و اونا زنان را حمایت میکنند. در گوشه دیگه از سخنانش گفت که دولت افغانستان هیچگاه برای طالبان زانو نمیزنه. اگر قرار باشد دو زانو با هم در میز مذاکره باید یک جا شود و اگر این مورد هم نباشه نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان زانوی طالبان را مشکنند. در پایان از این نشست مورد دیگه که بحث شد یک اعلامیه نشر شد و در اون اعلامیه اعضای شورای ملی 3 مورد را با توافق هم اعلام کردند و او عبارت از حمایت از نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان و بحث دوم هم حمایت از جمهوری اسلامی افغانستان و مورد سوم هم که روش تاکید بیشتر داشتند به وجود آمدن یک صلح پایدار و یک صلح دائمی در افغانستان بود. ممنونم از طارق عظیم، همکارم در افغانستان از کابل پایتخت این کشور. همطور که طارق هم اشاره کرد خبری فوری داریم دقایق پیش در شهر هرات در
محله عباس شهر هرات انفجاری رخ داده در یک اتوبوس. الان در شبکه‌های اجتماعی تعدادی از کاربران افغان تصویر این انفجار رو هم منتشر کردند. خودرویی هست که شبیه به یک مینیبوس یا اتوبوس هست و گفته شده که 3 نفر از جمله 2 زن در این انفجار کشته شدند. مقامات محلی میگن که وضعیت مابقی مسافران هم وخیم هست. تعداد زیادی از زخمی‌ها به بیمارستان محل منتقل شدند. تصاویری هم در شبکه‌های اجتماعی هم از لحظه انفجار و هم از خودرویی که بخش جلویی اون منهدم شده منتشر شده. این اتفاق همونطور که گفتم در هرات رخ داده ساعتی پیش، کمتر شاید از 1 ساعت پیش، در محله عباس شهر هرات. در دومین روز از مسابقات کشتی فرنگی المپیک توکیو، محمد علی گرایی و محمد هادی ساروی که در وزن‌های 77 و 97 کیلوگرم کشتی می‌گرفتن، هر دو در نیمه نهایی از حریفاشون شکست خوردن و به دیدار رده‌بندی رفتن. حالا هر دو برای رسیدن به مدال برنز فردا روی تشک میرن. امین میرزازاده هم در وزن 130 کیلوگرم در دیدار رده‌بندی مغلوب حریفش از ترکیه شد و به عنوان 5می المپیک رسید. مهمترین و عزیزترین چیزی که تا حالا به یه نفر تقسیم کردید چه بوده؟ فکرش رو بکنید که سالها شبانه روز برای المپیک تمرین کنید و روز مسابقه با اینکه فرصت اینو داشته باشید که مدال طلا رو تنهایی به دست بیارید، اون رو با یک نفر دیگه شریک بشید. این دقیقاً کاریه که عیسی برشم، ورزشکار قطری، در رشته پرش ارتفاع انجام داده و به طور مشترک با جیان مارکو تامبری، ورزشکار ایتالیایی، مدال طلا رو به دست آوردن. در فینال مسابقات با اینکه هر دو ورزشکار به رکورد 2 متر و 37 سانتی متر رسیده بودند و ورزشکار قطری فرصت پرش دوباره داشت، از این کار صرف نظر کرد و پیشنهاد داد که دیگه مسابقه ندن و هر دو ورزشکار به مدال طلای المپیک توکیو رسیدن. اما در مسابقات المپیک با وجود همه تلاشایی که میشه، سیاست پاش رو از کفش ورزش بیرون نمیکشه. کریستینا سیمانتسکایا، دونده 2 سرعت بلاروس، در المپیک توکیو از لهستان درخواست پناهندگی کرده. سیمانتسکایا که قرار بود دیروز به زور به بلاروس برگردونده بشه، در فرودگاه توکیو از سوار شدن به هواپیما خودداری کرد و از پلیس ژاپن تقاضای کمک کرد و پلیس توکیو هم مانع بازگشت اجباری او به بلاروس شد. پناهندگی خانم سیمانتسکایا واکنش‌های زیادی داشته و کمیته بین‌المللی المپیک هم خواستار توضیح کتبی مقامات بلاروس شده. همونطور که میدونید دولت لوکاشنکو بعد از حدود 1 سال که از اعتراضات مردم در این کشور میگذره، اونها رو به شدت سرکوب میکنه. همکارم توماج تاهباز و جزئیات بیشتر. سخنگوی ارشد دولت ژاپن به همراه کمیته بین‌المللی المپیک تاکید و تایید کردند تا زمانی که کریستینا سیمانوسکایا دونده بلاروس در توکیو است، امنیتش تضمین شده و حتمی است. به گفته سخنگوی دولت ژاپن، نهادهای مربوطه در حال رایزنی و گفتگو با خانم سیمانوسکایا بودند، اما تلویزیون ژاپنی NHK گزارش داده بود که دونده بلاروس به دلیل نگرانی‌ها از وضعیتش و امنیتش و جانش در بازگشت به بلاروس خواستار پناهندگی به یک کشور ثالث شد. تلویزیون NHK گفته که در ساعت 5 عصر به وقت ما و وقت توکیو این دونده بلاروس سوار بر یک خودرویی به سفارت لهستان در توکیو رفته. در نتیجه احتمالات در مورد اینکه لهستان به ایشون پناهندگی بده بالا گرفته. کمیته بین‌المللی المپیک خواستار توضیح کمیته ملی المپیک بلاروس در این مورد شده بود. کمیته ملی المپیک تا حالا گفته که خواستار بازگشت دونده شده بود به خاطر نگرانی‌ها از امنیت، وضعیت روانی و جسمیش. با این حال میدونیم که فرزند رئیس جمهوری بلاروس رئیس کمیته ملی المپیک است و هر دو، هم رئیس کمیته ملی و هم رئیس جمهوری بلاروس، به دلیل وضعیت ورزشکاران معترض از حضور در المپیک توکیو 2020 منع شده بودند. همکارم توماج تاهباز بود از سئول. آکادمی علوم و هنرهای سینمایی آمریکا با تغییرات مقرراتش برای فیلم‌های بین‌المللی راه رو برای ورود فیلم‌هایی که در کشورهای اصلی اکران نشدن به اسکار هم فراهم کرده. این آکادمی که برگزار کننده جوایز اسکاره، همینطور برای ورود فیلم‌هایی که قبل از اکران در سینماها نمایش آنلاین داشتن هم امکان شرکت رو در اسکار فراهم کرده. همکارم امید حبیبینیا اینجا در استودیو با ماست. چقدر سنت شکنیه واقعا؟ خب فرداد، این سنت شکنیش به خاطر اینه که اسکار به حال خیلی تاکید داشته روی این که همیشه فیلم‌ها روی پرده بزرگ و در سینما نمایش داده بشه. حالا اومده 2 تا در واقع تغییر عمده ایجاد کرده. یکی این که گفته که فیلم‌ها رو نباید، لزومی نداره در واقع در کشوری که سازندشون هست
سازنده اصلی هست و معرفی میشن در اونجا حتما به نمایش گذاشته بشه. خب دلیل اصلیش اینه که خیلی از کشورها همچنان بعد از حدود 2 سال درگیر بحران کرونا هستن. همهگیری بحران کرونا باعث شده که سینماها باز یا بسته بشن، هی تون تون پشت سر هم. بعضی از کشورها که اصلا اصولا بسته شدن به مدت طولانی مثل ایران. بنابراین چون این اتفاق افتاده، گفته که ممکنه اگر فیلم مثلا ایرانی در داخل ایران تولید شده باشه و به آکادمی اسکار رسما معرفی بشه، بتونه که مثلا اگر فرضاً در مثلا یک کشور دیگه مثل فرانسه اکران شده باشه، به مدت 7 روز حداقل اکران رسمی شده باشه، میتونه که نامزد بشه از طرف ایران برای اسکار. دومین تغییری که ایجاد شده، تغییر این هستش که خب میخواسته که باز این فرصت رو بده به فیلم هایی که حالا شانس اومدن روی پرده رو نداشتن و مثلا فرض کنید که روی مثلا شبکه‌های مثل نتفلیکس، آمازون یا جاهای دیگه مثلا یا داخل کشور، مثلا شبکه‌ای که داخل ایران هستن مثل فیلمیو، جاهای دیگه پخش شدن و در واقع رنگ پرده رو ندیدن. چون به ایران چند بار اشاره کردیم، میخوام ازت بپرسم که چقدر میتونه رو سینماگران ایرانی تاثیر بذاره؟ خب این باز محل بحثه، برای اینکه خیلی از سینماگران ایرانی معتقدن که در واقع فیلمایی که از طرف ایران معرفی میشن به آکادمی اسکار اون موازین و مقررات آکادمی اسکار را رعایت نمی‌کنن. مثلا فرض کنید که الان سال گذشته اعتراضی که وجود داشت این بود که خانه سینما به عنوان نهاد رسمی که حاوی در واقع یا متشکل از صنوف سینمایی هست باید فیلمی را به اسکار معرفی کنه، ولی همچنان ما می‌بینیم که از طرف بنیاد فارابی که وابسته به ارشاد هست، از طرف سازمان سینمایی وزارت ارشاد، افرادی میان و داخل این یک کمیته میشن که میگن که ما می‌خوایم کمیته اسکار و این فیلمو معرفی کنیم. فیلمایی که معرفی می‌کنن فیلمای خودی هست و این فیلمایی هستش که به هر حال فیلمایی هستش که با موازین جمهوری اسلامی در واقع یه جورایی سازگاری دارن. حالا اتفاقات دیگه هم افتاده این وسط، ولی به هر حال سینماگران ایران معترض هستن که نهادهای صنفی از جمله مثلا خانه سینما، نهادهایی که در هر کشور دیگه هستن، در هم بریتانیا هم هستن، اینها باید معرفی بکنن فیلم‌ها رو و نه خانه سینما و نه دولت. ممنونم از تو. امید حبیبی همکارم اینجا در استودیو با ما. به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب هم ببینید و کمی دیرتر از اون هم با زیرنویس فارسی و عربی و عبری و انگلیسی هم در دسترس شماست. تا برنامه بعدی، بدرود.